بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نظام محترم امروزنگی سید الایام حج مساکین الله سنش 14 روزی ماه رجبی 1445 سال. امروزنگی صحبتمون درباره بعض صحابه ها و صفات ویها انشاءالله صحبت میکنیم. الله میگه که سوره مؤمنون 8 11 آیه استعاذ بالله والذين هم لأمانتهم وعهدهم راعون. یعنی الله میگه که مؤمن ها آنهایی که امانتشون و وعده هاشون میستند. مؤمن انسان از صفتهای مجبوریتش وزن بدانش از صفتهاش و امانتش و عهدش و وفاش و صدمش است. و انسان با امانت مونده شود به اعتراض همون امانت را نگه می‌دارد. عهد کنندگی وعده دیگری از وعدهش نبرآمده موندنش و انسان با اصلا چیز باشد. از وعدهش برآمدن و انسان با جانش برآمدنش علاقه میشد. الله همه خیر صفات دوست مومن های والذین هم على صلواتهم یحافظون. و مضاف میگه الله و این مومن ها نمازهایشان را در وقت خواهش نگه می‌دارند. نمازشان ویران شده نشد، نمازشان بیکار شده نشد و یا که نمازشان از وقتش گذراندن نمیخواهند. نمازشان را حمایه میکنند. گفته که چیست؟ همون چیز را اداره میکنند. همه چیز را در وقت اجرا میکنند. اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. اگر همون صفتهایی که اصلا همون آیت الله 10 صفت آمدگی همون صفتهای صاحبش شدید الله و اینها در جنت ابدی میموندگی که نامش فردوس است. همه نعمت و این انسانها از الله میراث میگیرند. از سببی که و این انسانها همه بیانشه از الله میراث خواهد کنند. وعده هاشون در نزد الله بوده که وعده هاشون اجرا کنند. نعمت مؤمن انسان وعدهش رسوندنش مجبوریت خودش کردنش در نزد الله قطار انسان های نیک نوشته شده. عوض این با همون وعدهش اجرا کردنش و انسان انشاءالله رضایی الله میبرد است. سونی که هستند مثلا میگن که عبدالله بن مسعود الله شاد است میگن که ان الله تعالی نظر على قلوب عباده فوجد قلوب محمد صلی الله علیه و سلم. الله همه خلقیت خلق کرد. یعنی همه روح‌ها ای انسان‌ها پیش خلق میکو. همون خلقیت خلق دو همون درن خلقیت انده درن همون آفریده شده کنده این قلبی مبارک کرد قلبی پیامبرش محمد صلی الله علیه و سلم برآورد. نه در قلب نه این قلبی اللهم نزدیکش پیامبر مواد و دیگه پیامبر هوا و بعد اطراف همون پیامبران دیگه صحابه هوا و بعد اهل علم بعد اهل تقوا از دمی هوای روحا نیکوش الله اختیار کرده گرفت. سونی مدگیش عامه خلق ما نصیب داد. از این حدیث میگوید که الله اگر انسان با علم با تقوا با حلمی و انسان کرام کرده باشد عزیز کرده باشد دیگری دماغ داریم که الله و انسان با از همون روحی که اولین انتخاب شده در روحان
پاکترش هوای بود است که هوای انسان همون اهل تقوا و اهل علم و یا پیامبر و یا پیامبر آخر زمان و هوای روح نصیب داد. استوطن كتابه صحابة عشر الأصحاب كالنجوم بأيهم اهتديتم اهتديتم. صحابه های من مثل ستاره ها هستند. با کدام هایشان شما اقتدا کنید، با کدام هایشان شما خودتان با عبرت بردارید اگری انشاءالله نجات می‌یابید. صحابه ها با فعل خود و علم خود با تقوای خود با اطاعت خود همون پیامبر خداوند نزدیک بودند. الله و انسان‌های روحشان از همون اعلی روح‌ها از پاکتر خلق کرده از او پیامبر و نصیب کرده بود. برای همین مؤمن انسان هر دو حرکت کنش کن همون انسان‌ها و نزدیک شدن هوای انسان و روحان قلباً هوای انسان‌ها از حق هوای انسان‌ها از همون خیال از طریقشان با خبر شدن هوای انسان‌ها خود یک از هوای انسان‌ها نمونه گرفته حیات بردن به حرکت کنش کن. 10 جنتی صحابه میدونم عشرة المبشره یعنی 10 صحابه که همون 10 صحابه و الله با کدام کرمشان با کدام خدمتشان با کدام شجاعتشان با زبان پیامبرش هوایها حال حیاتند حال عمرشان تمام شدگی نه در حالت زندگی جنت واجب شدگی جنتی گفتگی بشارت و لایق شدگی 10 صحابه ها قصه گفته می‌گذاریم هوای انسان های یکمشان ابو بکر صدیق بودند الله راضی شود، عمر بن خطاب بودند الله راضی شود، علی بن ابی طالب بودند الله راضی شود، عثمان بن عفان بودند، زبیر بن عوام، طلحه بن عبید الله، عبدالرحمن بن عوف، ابو عبیده بن جراح، سعد بن وقاص، ابو عمره سعد بن زبیر. این 10 صحابه پیغمبر خدا حالی حیات بودگیشان داد اینها جنتی گفته بشارت کردن. اگر کدامشان با تاریخشان با نظر اندازه بگیریم از دنیا دیدن از دنیاگاهشان دیدن از دیگر انسان ها دیدن خدمت پیامبر از دیگر حلاوت ها دیدن اسلام را بلند دانستن و همین وعده هاشون را استادن. عمر رضی الله عنه میگن که یک روز همسایه‌ام در این مدینه در همون همسایه قشلاقم در نصرانی قبیله زندگی کرد همون نصرانی قبیله آمده ای ابوالقاسم یعنی پیغمبر فرزندش نامش نگفته ای ابوالقاسم ما شماهای امین باوری ما گفته میدونم ما بین ما یک میزاج ساز ما یک اصلاح میکردگی انسان در کار شما و مسلمان ها و ما از سبب باور کردن ما و یگانت آدم باور میکردن تیر رفته ما و کارهای ما یک استحبار کرده از عمر بگن که همین چیزش نودمو من تا همین روزه موبین انسان ها و حکم کردن قیم بدنشه از فهمیدنم دور میشدم آن انسان ها خواهد ما باور میکردی انسان تو آدمی امینتیت گفتگی چیز من همون انسان شدن اما خواهدمونم فردا با پیشم بگم گفتن یک روز پیش فردا یک انسان میتونم شما گفتن یک روز پیش همین چیز دیگم شد تو فردا من در حلاوت برخ بگم حسی عمر فردا پیشم شد پیش نفهمدم بس قفانده دیگرگی همون از قبیله اومدگی نصرانه ها از پیامبر خدا یک آدمی عادلی که مابین و انسان های اصلاح میکردگی منتظر بودن
لیکن از اون حال غیر از من دیگه اون صحابه بیخبر دیگه هست اومد خفا و نظر کردشونده هیچ جونده قطعا نمیوزندگی سال یوزندم که زورو چشمشون یک من بغلت گفته یک قطور دیدن دو قطور دیدن سنی ابو عبیده شما خیزید شما آدمی باور نکید رفته این قبیله کورشونه با عدل ایمان اصلاح کردن جواب دادن یعنی پیامبر خدا حتی اینکه از امینشون همین خیال از باور کردن شده همون غیر دین جماعه هم ابو عبیده ابن جراح حکم کرده ابو عبیده ابن جراح همون ده صحابه جنت نشان تقوانده علمانده همین خیل ذکی بودن که صحابه ها اون کس دیده حیا میکنن حیاشان پیامبر خدا حیاشان میدید اون کس مختمش کرده رسول الله میگن که اصلاش کدام باید در نزد یک دین انسان یا آدم مختمش نگیری جمعون یرجونده اگر در پیش 10 کس مختمش نگیری خود دنیا ده احتمال افتاده میکنه اگر در نزد 100 کس باید مختمش نگیری چه حوا میگیرم اگر همون مختمش از نام پیامبر خدا برای بگیری چه میشه همین خیلی سخن از زبان پیامبر باید کس برآمد اصلا که ان لكل امه امین و امین هذا الامه ابو عبیده بن جراح هر یک امت اندر امین آدمی باور نکش میشه این امت مایا امت من آدمی باور نکش ابو عبیده بن جراح افتاد یعنی اون کسا الله این کسا پیامبر خدا نشان دادگی حکمتش بیانشه اون کسا میخواست نازل یکم میشه در حبشی صاحب و یک چند بسیار این انسان ها گرفته برام هجرت کرده ایمانشون حمایت کرده همون بشمول انسان ها یکشان ابی عبیده بن جراح اولین مسلمان شدگی انسان ها سبش کرد الله بن عمر الله رضا شود میگن که ثلاثة من القريش أصبح الناس وجوها هر یک قوم انده وجوه یعنی معنی وجوه اینجا نظری همون جو سوی به همون چیز کتی همون جو سوی نمایان میشه همون چیز بودگلی آدم ها حوی میفهمند هر قبیله انده وجوه نظر میشدگی انسان ها یعنی نام حرکت قبیله فخر میکردگی انسان ها هست قریش فخرش این عثمان بن عفان ابو بکر صدیق و ابو عبیده بن جراح که این کس ها هیچ کس را دروغ نمیگفتن و هیچ کس را سخنش این کس ها دروغ نمیبردن این الله هم میخواد وجوه القوم پیشوی قوم کدوم نداری الله ازای این انسان های از زبانش دروغ گفته بوده است ثانی یکون کسی گفتگی یکون سخن و این انسان ها دروغ نمیبردن شنیدی گفت ها شنیدم نشنیدم نه خدایش دروغ میگوید و نه یک انسان کباش دروغ نمیبرد همه انسان باور میکنند است همین خیر قریش ها تا روز قیامت فخر میکردگی از انسان ها اصلش پیغمبر خدا بودن لیکن با دوای ها حرس همین صحابه گفته عبدالله ابن
عمر بن الخطاب همون انسان های مثل همین صفت دادن. صدیق حدیثنده رسول میگن که اینا حضرت عایشه صدیقه ولی پیامبر خدا رو داشتن بس عبدالله بن شقیق یعنی اصلش امهات المؤمنات یعنی همسرای پیامبر خدا هم وظیفه هاشون اسلام آموختن و اسلام تقسیم کردن بود. همون از صحابه های نابالغ انسان پیشی نامحرم را دگری باعث کنند دگری ولی بلاغت نرسیدگی و انسان مکلف نشدگی و یک گناهکارش نیست. عبدالله بن شقیق یعنی هم از صحابه های میدان فرزند خیلی میشه همه چیز به دلشتی هوا چیز محمد داند. ای محمد المؤمنین پیامبر خدا که نفریدن پیامبر خدا که نماشه بسیار میگفتن گفتگی نه عاشق به هم که پیامبر خدا من سه کسا دوست میدونم میگفتن ابو بکر و عمر و ابو عبیده من دوست میداشتم گفتن پیامبر خدا همسرشان حضرت عایشه و میگفته بودن. حرفا نمیدونم ابو بکر چه صدیق حتی که نامشون هم قرآن ذکر شدگی آن کس همراه دوستش میشش ما و انسان ها شما نترسستان گفته آیت آمدگی همون غارنده اشتگاه وقت شونده لا تحزن ان الله معنا شما محزون خفه نشوید الله همراه ما گفتگی آیت ابو بکر صدیق گفتم دیگه بود. درباره حضرت عمر میگن که پیامبر خدا دو کس مسلمان شده نشه از الله پرسیده دیگه الله اسلام را باوری یکی به حضرت عمر عزیز که گفتن حضرت عمر مسلمان شده نشه پیامبر خدا دعا کردگی از الله پرسیده و سیمش همین عبیده بن جراح الله رسولت حسی همین انسان های پیامبر خدا دوست داشته بودند. سبب دوستشان میدونن آنها اسلام با خود را بخشیده بودند. ابو عبیده و پیامبر خدا داشتند است دوری حضرت ابوبکر صدیق خدمت کردند. در حضرت عمر آمده که خالد بن ولید یعنی سرکرده اسلام که همسر شدن از قوت نگاه شده ابو عبیده بن جراح از عمر خلیفه کرده حاضرانگی شام و در اون اطراف شام عراق همون جاهای فتحش کرد همین کس مالی کردگی با دست همین کس آنجانده حاضر عالمی علم اسلام تقسیم شدگی فتنه امت حاضر همونجا جمع شدگی همون مفتون جا و فاتح همونجا ابو عبیده بن جراح حساب شد. هم کس دیده ایها الناس همون آخرین خطبه شونده اصلش همون قمادان های بانجان حرکت مندگری رحمده جمعه شود خطیب موضوع میکردگی جمعه شود جمعه خانده میردگی اگر سبی رحمت رو بیاد قائل شدن که ایها الناس اینی مسلم من القریش وما منكم من احد احمر ولا اسود بفضل يفصلني بتقوى الا وددت اني في اهابه. ای مسلمان ها من اگر فرزند قریش هم یعنی فرزند قبیله هم و اگر سرخ باشد می سیاه باشد می در نزد الله و انسان منزلش تقواش از من بلند باشد بگری من مثل هوا شدن آرزو بگیرم افتاده. یعنی انسان همون دیگر انسان هایی که الله و انسان ها تقوا داد اخلاص داد علم داد همه انسان های
حواس کردنشم امید کردنشم این ایمان سا میشه. مؤمن انسان هر دایم افضلترش ناقصترش الله به نزدیکترش امید کردن میگیرد. یکی از همین امیدها حضرت عمر میگن که حضرت عمر دانشانه همون جماعت انده شدن که بدون تون انسان نیتش شویشه ثواب میگیرد. شما یا امیدتون سیف تگنده یک جماعت صحابه ها میگن که الله ما یک خانه کلام کرد، همون خانه پر دینار شد، پر شد، همون پلن تو آخرش احسان کنیم که همون احسان کرده وقتا مانده همون لگون تو آدم کنش نمونه تو آخر احسان مایا همون نصیب احسان باشه. یعنی همون که انسان ها بسیار بیادو همه انسان ها همون پل رسانه همه خیلی امید میکنم یکان تا انسان نمونه که به احسان باشه. یعنی احسان ما نرسه نمونده که انسان نمونده شد همه انسان با نیک مرسه همه منزل آرزو میکنه مفتگیندن. حضرت عمر چخیل هم نغزل فتن دیم جماعت منم خونه کلان نموشد همون خونه کلان نمونده بایگری از همون دینارم برانتر دیگه چیزها باشد. همه انسان ها تقسیم کنیم که همه تو آخر عمرش میرسلگی مبلغ باشد. هیچ کس غم اشکمش نخوده فقط عبادت به میرسلگی چیز به مشغول شود و غم دنیاش کنده شود. ما همین خیلی انسان های باید کرده میخواهم افتاد که افتاده که همون جماعت حضرت عمر چخیل هم مقصدت رو بلند میدن تو من چخیل عرض میکنم یک تا خانم باشد میده باشد لیکن درون هواینده ابو عبیده بن جراح زنده باشد امام کفایه افتاده نه همین خیر همین امت به شویه میکردگی انسان های بودنش شدنش در نزد الله در نزد اهل فضل بلندتر سمشده است. نبینه یک خانه کلام پلکی همه انسان به انسان مناسب خیلی هم بلنده. یک خانه بایگریه که انسان ها تحصیل کرد یه نگری فقط عبادت کن نگه درباره حیات غم نخورن از این بلندش هم همین اصلا که کنه دیگری از حد این بلنده انسان بیتر نمیتونه لیکن الله فراست با یعنیشه مرتبه بیتر بیونو حضرت عمر بن خطاب همون درونی امتنده یک تقوار انسان بدنش در امتنده یک امین قوم بدنش از همه هوای چیزها بلند بدنش مرحمت کسی نه مانده کدامش نه ما کدامش امید میکنم ما کدامش میخواهم ما کدامش با سزاورم ما کدامش با حرکت رسید یکم دیگه میخواهم لیکن انا کدامش میخواهم لیکن سیمش خانه و مایل باشدم یک تا دوست تقوادار ما یک تا امین الامت یون مانده شده نشه هیچ اون نفهمیم امین الامت امت باورناک انسانش دوست ما شدنش خود یک انخوبه این تن آخرین سوی سخنی عبیده بن جراح الله کسلی و با کتی گرتگی اصلش با کسلی
مردم و با همین خیل با کسری درنده مردم انسان شهید حساب میشه قطار شهید هم در حساب میشه همون پس اطراف شامنده اولام رفتگی انسان های جمع کردن گفتن که ای اصحابی ای دوستای من آخرین سخن ما شنوید هیچ وقت نماز را فراموش نکنید در نزد الله شما نه نماز نه روزه قرضتون نموند این عادت ابو عبیده ابن جراح قفانگی انسان ها و وسطشان و حج و عمره دائم فرستید حج با عمره و رفتن دائمی شود گفتن حضرت امام اعظم حتی میرفتگی همون شام بصره حتی میرفتگی یادگاراتون و نصیحت را فراموش نکنید با رهبراتون اطاعت شوید دنیا شما را آگاه نکند اگر دونتون که هزار سال زندگی کردم مثل من یک روز سوال میرم تا گفتم همون 5 تا وسطشان اون کسا از زبانشان برمدگی آخرین سلام درس و علیکم السلام و رحمت الله گفتن و چشم کشیدن بعد یک چند دقیقه جونشان برآمد گفته اطراف اون کسا بودگی صحابه ها اون کسا از حیاتشان بیارن اما 5 تا نصیحت بینید نماز و روزه قایم کنید دادن شما نه نماز نه روزه قرض نموند دیگه چیز با مشغول شده مونده علم خانم میلش لیکن نمازهای قضا مونده بر افسوس روزه های قضا مونده بر افسوس زمستان روزها کوتاه روزه دوره مگری میشد شبها دراز 1 ساعت خواب میکنم که مگری از یک چند روزه نمازهای قضا ما خلاص میشیم نماز ما یک روزه ما یا قضاش نخوام گفتگی انسان مسلمانه چونکه آن روزه که ما مسلمان شدیم گردن ما نماز روزه فرض شدگی ما یک غیر دین 75 در آمده 70 در آمده کلمه آورده مسلمان شدگی انسان باشه مگری از همون روز و وشبه ما نماز روزه ما کنیم میشه تولد شده مانده و شما از آن گفته پدر مادر ما فرزند مسلمان این من پدر مادر باشه مادر مسلمان به حلال تولد کنند با حلال کتی به اسلام کتی به غدا رسول سیم گفته از تولد شدم که تا همون روزه که ما خودم یا شناختم از نقطه نظر اسلام ما نظر کردن ولی همین ما نماز قضا نمیخونم نماز روزه قضا داشتن شرط نگفته که انسان خودی گفته که تو همون روزه کافر بدی همون روزه داشته مسلمانی تو همون روزه بدگی اویلت به غیر مسلمانیگری حواد بردی مبادا فرزنده گوشه گلی فرزندت ولد زنا گفته گرمشه برای همین نماز روزه قضا نخوام گفته که بعضی سخنهای جمجمه دار باید آگاه نکند این چیز مومن انسان در نزد الله حساب باشه حدیث آخرین هایی اصلا که این اول ما يحاسب به العبد الصلاة اولین حساب میشدگی از عملها نماز است اصلاح شود مندگی عملهاش اصلاح میشود اصلاح نشود مندگی عملهاش در نزد الله قدرش نیست اول فرض میبیند الله نرسد مندگی نمازهای نفل های شکر ها میبیند مندگیش بزرگ دیگه چیز ها میبیند لیکن نماز ما در نزد الله حسابش بده بشه فراموش نکنیم درباره غم آخرت ما همه ما غم میکنیم احسان ها میکنیم این خود صفات اعلام کرده درباره غم آخرت ما حرکت میکنیم همه چیز کردن بوده
دیگه از تفاوت ما هم نگام چیز رفتنش میکردگی منزل هایم های یکش علم بعد خدا ما علم مناندن هم فرزند هم یا زن هم یا علم دار کردن هم وظیفه ما برای همین چیز همون علم دار شدن خواهم همون کتاب بدهیم خواهم دیگر یونار بدهیم و همون چیز با اعتبار شدیم که فرزندم آنها خونده برای همون انده کدام چیز نفهمی اما پرس ما همین چیز گفته بیتم مهم مگری همون کتاب برنده چیزهای مشکله از ما پرسه لگری ما ندونم قطع میخوانم یا که پیشتر با خونده میگریم که یکان نافهمایی چیز اما پرسه در نزد فرزندم میگه در نزد زنها من ایزا میو هم گفته همون کتاب یا همون جنالهای ما خوندم حرکت میکنم همین چیزها ما به اعتبارم خدا و شکر پارنا از سر زیاد انسان ها همون از اداره مسلمان رو بودگی جورنال هدایت اندر ازا شده برده فرماشون برساندن شاید این هوای انسان ها هوای چیزا به همین مقصد بوده گفتن که فرزند همون خوان نفهمده که امان پس گفتاشن نگری قطع خونده اگر فقط همون به یک مقصد گفتاشن نگری هندو مونده برفمی یا که خانه هاشون ده جوانشون ده رسمی همیشه چیز ما یکون چیز با اشمونه مگری هوای برای خدا اشمونه همون گزیده به جورنال به کتاب می برده دوسته که وقت مانده همین چیز صدقه جاری همین چیز با عمل کردگی انسان همین چیز خواندگی انسان ها از صفای من دوام میکنند گفته بکده نکن انشاءالله مثلا همون کتاب های که همون جورنال های بسیارتر صد کس نه بسیار کس انسان خوانده نشه بسیار کس انسان برده نشه امید میکنه نمازی من دسته جمعه بس صبح کسیم 1800 آدم نمازی ما خونسیم من نو امام شیخ منده 2001 سال 80 آدم نمازی ما خونده 80 آدم حاضر 1800 کسیم بینه چقدر الله جماعت میر زیاده کرد ولی همین الله اولا هم موافق بهاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله پروردگارا اولا همه امانتی تقواده در نزد خواهد در نزد بنده ها دیز مکرم کنی خواندگی چیزا ما عمل کردن و همون عمل کردنش رو لایق علم های پروردگار قلب های مواجه کنی دنیا خاطر سعادت من کنی دنیا و آخرت و انسان های ناصرت مویا هم صحبت کنی وصدق الخلق محمد وعليه وصحبه اجمعين برحمتك يا رحمن